با نام و یاد خدای مهربان. دوستان و همراهان عزیز سلام. یک هیپنوتیزم آگاهی و دریافتی داریم. مدیوم محترم هیپنوتیزم هستن. ارتباط با یکی از آگاهی های الهی برقرار شده. موضوعی که برای این ارتباط ما در نظر گرفتیم در رابطه با فرایند مرگ و زندگی پس از مرگ، چون خیلی از افراد وابستگی های زیادی به افراد درگذشته دارن و بعد از فوت اونها اذیت میشن، یا ارواحی هستن که به زمین وابستگی دارن. میخوایم فرایند این موضوع رو بدونیم. ما میمیریم چه اتفاقی برای ما میفته، برای روح ما، برای جسم ما. مسائلی که ما شنیدیم، آیا اون فشار قبر وجود داره؟ آیا ما روحمون میمیره کجا میره؟ چه اتفاقاتی براش میفته؟ آیا از طریق کائنات نیروهایی، فرشتگانی، ارواحی برای هدایت روح ما میان؟ بعد ما کجا میریم؟ چجوری باید پاسخ بدیم؟ این که میگن وقتی ما میمیریم تمام صحنه‌های زندگی ما از جلوی چشم ما عبور میکنه، یعنی چی؟ این فرایند رو میخوایم بدونیم. و حالا یه فرایند دیگه هم وجود داره که حالا ما بین صحبت ها میپرسیم، آیا ما میتونیم مرگ رو در زمین تجربه کنیم، یا اونهایی که میگن که تجربه های نزدیک به مرگ، صحنه هایی که میبینن مربوط به باورهای ذهنی خودشونه؟ چون گفته میشه که مرگ زمانی اتفاق میفته که یک ریسمانی بین روح و جسم وجود داره، ریسمان اسیری، اون دیگه پاره میشه، روح دیگه میره و ما در دنیای مردگان قرار میگیریم، دیگه بازگشتی وجود نداره. با کسب اجازه از آگاهی محترم من توضیحات رو ارائه دادم. درود خداوند بر شما و بسیار سپاسگزارم که ما رو در این ارتباط و آگاهی همراهی میکنید. درود بر شما، پاسخگو هستیم. سپاسگزارم. اولین مسئله‌ای که میخوام بپرسم اینه: آیا زندگی یک پرانتزیه در دنیای واقعی ما که میشه دنیای روحی و مرگ؟ در واقع بعضی ها به اندازه‌ای به زندگی زمینی وابستگی دارند که به عبارتی فراموش میکنند این زندگی زمینی پرانتزیه در مسیر روح برای رسیدن به تکامل، که در واقع در زمین تجربیاتی رو به دست بیاره، آذوقه سفری باشه برای رشد الهی و تکاملی خودش. این تفسیری بود که من از این موضوع داشتم. شما محبت کنید این رو باز بفرمایید. میتونید بگید فصلی از زندگی؟ فصلی از زندگی. ما اینو به شکل‌های مختلف برای شما نشون دادیم، مثل فصلی که شما از تغییر آب و هوا می‌بینید. زندگی برای هر فصل روحی فرق می‌کنه. یعنی منظورتون اینه که روح در هر زندگی که در واقع در زمین براش سپری میشه، یا حالا میرسیم جلوتر که ببینیم آیا روح در جاهای دیگه هم زندگی سپری میکنه، اون فصله چه چیزی رو در روح ایجاد میکنه؟ اون فصله رشد و پرورش، رو به تکامل رسوندنه. یه سوال کلیشه‌ای بپرسم: روحی که از کالبد خداوند جدا میشه و خداوندی که کامل هست، چرا نیاز به تکامل و رشد داره و چرا این چرخه صورت میگیره؟ من از خداوند جدا میشم و دوباره میگیم انا لله و انا الیه راجعون. این چه چیزیه که در واقع، پس اگر اونجوری باشه ما کامل هستیم، دوباره میخوایم به سمت کامل شدن بریم. چه چیزی رو خداوند از روح ما میگیره؟ درسته روح خودشه گفته شده، چه چیزی رو از روح میگیره که دوباره بیاد زمین که پخته بشه؟ این برای من یه مقدار میخوام لمس بشه. اینو بخوام به صورت زمینی به شما بگم،
مثل تولد فرزنده، مثل اینه که شما بگید دوتا انسان کامل چجوری یه نطفه تشکیل میشه، چرا یه آدم کامل ازش تشکیل نمیشه؟ در واقع ما فرزندان خداوند هستیم و داریم در مسیر تکاملی توسط فرشتگان، اساتید و کائنات رشد داده میشیم. مثل یک فرزندی که به دنیا میاد، در زمین مدرسه میره، دانشگاه میره، مهارت یاد میگیره، بزرگ میشه، رشد میکنه و بعدا خودش کامل میشه. به صورت یه سیستم عمل میکنه، به صورت یک سیستم، انگار مثل یه چیز کامل شده است، مثل یه شکل دیگه، یه نماد دیگه، یه چیز، یعنی میخواد انگار یه جور چین رو کامل کنه. هر کدوم از شما تیکه هایی ازش هستین و اگر این رشد به صورت دقیق اتفاق بیفته باعث رشد جهانی میشید. یعنی در واقع ما اگر انسان‌های خوبی باشیم، کاملی باشیم، رشد صحیحی داشته باشیم، رشد یک انسان باعث رشد جهان میشه. بله، جهان هستی باش رشد میکنه. جهان هستی با ما رشد میکنه و فقط با ما که نیست، قطعا در میلیاردها کهکشان و میلیاردها ما سیاره و ستاره داریم. شما بخش های کوچیکی ازش هستید، شما فقط دید قسمت های خودتون رو میبینید. به همین دلیله که کوتاه فکر میکنید، کم فکر میکنید و مسیر رو گاهن اشتباه میرید. نگاهتون جامع و کامل نیست نسبت به این مسئله. پس این امکان وجود داره که روح ما بعد از رسیدن تکامل زمینیش، بر فرض مثال اگر من در دوران ابتدایی هستم، وقتی که دوران ابتداییم رو تکامل بهش رسیدم، به مدرسه دیگه‌ای برای دوره تکامل راهنمایی، به مدرسه دیگه‌ای برای دوره تکامل دبیرستان برم. پس روح ما در واقع در یک ثبات نیست، در یک چرخه حرکتی رو به رشده. ببینید اینجا اینه که شما یه سیستم کامله، باید اعضای اون سیستم درست حرکت کنن که اون سیستم به درستی حرکت کنه. جهان هستی خلق شده هستش و خب گستردگی زیادی تره که قابل فهم و درک به نگاه زمینی نیست و گستردگی خیلی زیادی داره و خودش لایه به لایه هست. خب فرمودید که جهان لایه به لایه است. خب قطعاً که ما انسان‌ها درکی نداریم، چون عظمت جهان هستی به اندازه‌ای که ما انسان‌ها فقط 1 ثانیه نوری تونستیم از زمین دورتر بشیم، فرض به کره ماه بریم. جهان رو طبق تشخیص حالا سازمان فضایی ناسا فرض بگیریم به عنوان یک سیستم شناخت فضا، میگن 96 میلیارد سال نوری ما جهان وسعت پیدا کرده. تازه همینجور وسعت پیدا میکنه چون قطعا اونور جهان هم خالیه که این جهان داره همینجور بزرگ میشه. بله، و وقتی این جهان رو به بزرگی میره و درست عمل میکنه که هر کدوم از ذراتش درست حرکت کنه. شما بدن خودتون رو در نظر بگیرید، یه بدنه، یه انسان با یه سیستم بدنی. اگه کوچکترین چیزی توی این بدن، این سلولی توی این بدن کار خودش رو درست انجام نده، باعث اختلال میشه و اون اختلال اون فرد رو به اون مسیری که باید به صورت کامل نمیتونه هدایت کنه. حالا اینو توی جهان هستی به همین صورت در نظر بگیرید. پس شما طبق فرمایشتون جهان هستی همچون انسانه و انسان همچون جهان هستی. وقتی یک سلول در بدن ما اهمیت داره برای کل، پس ما هم انسان ها، موجودات، تمام موجودات، قطعا فقط ما انسان ها نیستیم، تمام هر آن چیزی که از یک ریز اتمی ما در نظر بگیریم، کوانتوم، برای جهان هستی براش هدفی خداوند قائل شده
تا به ما انسان ها که در یک سری مجموعه پرسلولیتر و هوشمندتر قرار گرفتیم. چیزی که نشون میدن مثل یه نور میمونه، مثل نقطه های نور که خیلی از این نورها خاموشن. یعنی چی خاموشن؟ مثل همون سلولی میمونه که درست حرکتش رو انجام نمیده. این نه فقط در رابطه با زمین، شاید تو بخش های دیگه همین اتفاق هستش، اما اینکه باید به درستی و هر چیزی سر جاش حرکت کنه به سرعت این گستردگی کمک میکنه. درسته. من یه مثالی میزنم یه موقعی تو کلاس. مثالم اینه، خداوند، اصلا ما انسان ها هر چیزی رو که خلق میکنیم برای نیازی که نسبت بهش احساس میکنیم خلق میکنیم. پس خداوند دانا و کامل و عاقل هیچ چیزی رو بیهوده خلق نمیکنه. همون چیزی، هم شعری که حضرت مولانا میگه هر ذره را که بینی بیهوده نیست در ده، چون نیست کار یزدان بیهوده آفریدن. شما دنباله دارید. آره، همین میخواستم بگم که پس ما در واقع همون نوری که به من نشون دادی دقیقا همون مثالی بود که من میزم. ما انگار خدای خونه داره و ما هر کدوممون چراغ‌های این خونه هستیم و هر کدوممون که درست عمل کنیم چراغ خونه خدا روشنه و در واقع خونه خدا انگار چراغه. هر کدوم از ما اگر از سیستم درست و صحیح خارج بشیم میسوزیم و در واقع یه بخشی از خونه خدا تاریک میشه. نمیگه حالا این یک تمثیله، همونجوری که شما الان نشون دادید اون نوره خاموش میشه و قطعاً برای یک سیستم وقتی که بدن من درد میگیره از یکی از ریزترین قسمت‌های بدن، من انسان میرم تلاش میکنم که اون بخش رو درمانش بکنم. آیا کائنات هم به ما کمک میکنه برای اینکه بعضی از ما از مسیر الهی خارج میشیم برگردیم به مسیر؟ شما خودتون بارها با این مواجه شده اید که نیروهای الهی خیلی مواقع همراهتون میکنن و خیلی وقتها خیلی مسیرهایی که تجربه میکنید یا در مقابل مسیرتون گاهن سنگ هایی میبینید که از اون شدت سرخوردیانتون جلوگیری کنه. پس در واقع میشه گفتش که حالا ما میخوایم بپردازیم به مرگ، ولی حالا ما میخوایم این رو اینجا یک کوچولو با اجازه شما سوال کنیم. پس همون جوری که یک معلم حواسش به دانش آموزش هست، یک پدر و مادر حواسش به فرزندش هست که اشتباه نکنه، راهنماییش کنه، در واقع روح ما هم توسط کائنات یه جورایی حواس کائنات به ما هست که ما اشتباه نکنیم. ببینید سیستمی که کلا در زمین در بین شما هست، این خودش به صورت گسترده‌تر در جهان هستی هستش. یعنی شما فکر میکنید تعریفی که در زمین برای شما شده، این رشد، این دنیا آمدن و این مراقبت ها، حتی سیستم پدر و مادر فرزندی یا این قومی قبیله‌ای چون یا هر چیزی که در زمین وجود داره و برای شما سواله و گاهن چالش برانگیز، اینها خودش در جهان هستی هستش، اما به گونه‌ای دیگه. درست. این به صورت یه چیزی که برای شما قابل تعریف باشه و قابل استفاده باشه در اختیار شما قرار داده شده. بسیار تعریفش شده. پس طبق این تعریف من این چیز ساده بپرسم، پس همون جوری که ما در زمین با بعضی از آدم‌ها روابط بیشتری داریم، این میتونه در دنیای روحی این باشه که بعضی از روح‌ها مراوده‌های بیشتری با هم دارن. بله. قطعاً همه روح‌ها قرار نیست با هم ارتباط داشته باشن. نه. و همین سیستم در زمین بزرگ شده و عظیم شدهش در کائنات وجود داره. درسته. حالا میخوام چون برسیم به جریان مرگ. روح میاد زمین. در واقع جسم ما نقش یک آواتاریه که مثل یک راننده‌ای که سوار یک ماشین میشه و ماشین آواتار اون راننده است تا راننده رو به مقصد برسونه، تجربیاتی رو به راننده در حین سفر میده. آیا مکانیزمی نمیتونست اتفاق بیفته که روح خودش رشد کنه؟ و حالا چه چیزی در زمین یا در جاهای دیگه وجود داره؟ ما که روحیم،
این جسمه چرا باعث رشد روح میشه؟ چه چیزی در این جسم و در واقع ماده شدن انسان و حلول روح در اون ماده وجود داره که روح میاد در زمین و با کالبد انسان تجربه میکنه و بعدم میدونیم که میمیره و در واقع جسم رو رها میکنه و به دنیای ابدی خودش برمیگرده. اول چیزی به شما بگیم این که شما از دنیای مرگ یا نگاه درستی به این مسئله ندارید، به خاطر اینه که نسبت به دنیای زمینی خودتون کامل نشدید و نگاه درستی ندارید و اینه که شما رو با چالش روبرو میکنه و حتی دنیای مرگتون رو هم تحت تاثیرش قرار میده. این سوالی که شما میپرسید یه چیزی که بخوام زمینی به شما بگیم مثل اینه که شما جسم اون وسیله هستش که نیاز ورود شما به زمین بوده، مثل لباسی که شما وقتی که میخواید برید کوهنوردی بپوشید، مثل لباسی که شما وقتی میخواید برید غواصی میپوشید. یعنی تو اون شکل میتونید تو اون موجودیت یا توی اون شکل ظاهر بشید. خب منم منظورم همینه، چرا روح خواسته که با این خب بله ما لباس کوهنوردی میپوشیم چون میخوایم تجربه رو در کوه داشته باشیم، لباس غواصی میپوشیم چون میخوایم تجربه در آب داشته باشیم و اون از شما محافظت میکنه. بله 100%. خب چه چیزی در زمین وجود داره که روح خواسته اون میشه کوهنوردی بیاد زمین نوردی بکنه و بیاد در کالبد زمینی؟ روح برای رشد و گذران این مسیرشه که نیاز به این زندگی جسمانی داره. یعنی اینکه مثل ببینید نطفه‌ای که در رحم مادر هست برای رشدش، برای اینکه اصلا شروع کنه نیاز به اون فضا داره. روح هم همینه، برای قدم گذاشتن، برای شروع کردن به ابعاد بالاتر منظورتون. بله. پس یه جورایی چقدر مثال قشنگی زدید. پس یه جورایی وقتی ما نطفه هستیم و فضای رحم مادر برای نطفه آماده شده که نطفه 9 ماه اونجا سپری کنه بعد به دنیا بیاد. اگر به دنیا بیاد. آره حالا بعضی ها ممکنه آفرین. خب توی زمین هم همین. بعضی ها ممکنه بمیرن در نطفه. بعضی ها میمیرن. بعضی ها رشد ناقصی دارن. برای همین بعضی ها اونجا آسیب میبینن. تمام جریانی که وجود داره اینو شما در زمین هم دارید میبینید. و این به خاطر همینه که دوباره تکرار میشه بعضی از زندگی ها و این اجازه به روح داده میشه که بیان کاملش کنن. بله. اصلا قراره برای این نبوده که شما توی این تایم های طولانی توی زمین بمونید. همین چه چیزی باعث شده که ما همون چیزی که میفرمایید قرار نبوده ما بیایم اینجا در یه چرخه تکرار بیافتیم. چه چیزی باعث شده ما در این چرخه تکرار بیافتیم؟ چه عمل ناشایستی ما در زمین انجام دادیم، اجداد ما انجام دادن که باعث شده این چرخه تکرار به وجود بیاد که ما از این چرخه خارج بشیم؟ این چرخه تکرار به دلیل کوتاه‌نگری شماست. یعنی چی؟ کوتاه‌نگری یعنی چی؟ یعنی اینکه نگاهتون و اصل موجودیت خودتون رو نشناختید و یه جورایی کورکورانه و مثل یه جور از روی یه نقشه کلی بخواید حرکت کنید. یه تعریف های خاصی دارید. وقتی شما وارد تعریف های خاصی میشید
که براتون تعریف شده حرکت اصلیتون از دست میدید. این رو یکم باز میفرمایید. یعنی چی؟ یه حدیثی هست از حضرت محمد که میفرمایند من عرف نفسه فقط عرف ربه. اگر میخوای خدا رو بشناسی خودت رو بشناس. فکر کنم مفهوم صحبت شما همین بود، خودشناسی. بله. خب اولین چیزی که باید شما بهش پی ببرید این که روح‌های مستقلی هستید و هر کدوم از شما، یعنی دونه به دونه شما پی مأموریتی اومده. حتی خوبها و بدها، یا خوب و بد رو در زمین گاهی ما قاطی میکنیم. آدم هایی که خیلی بد میشن هم واقعا در کائنات بهشون مأموریت دادن که بیان در زمین اینقدر بد باشن، جنایت بکنن، آدم بکشن، بشه چنگیز و نمیدونم تیمور و بشه. خوب و بد همیشه کنار هم تعریف شدن. بله، یین و یانگ. و این چیزی که شما میگید گستره زیادی داره، اما اینکه خیلی جاهاشو خودتون تصمیم میگیرید. یعنی ما در زمین قدرت اراده داریم. بله. و قدرت اراده ما میتونه اون مسیر حرکت روح رو دچار اختلال بکنه. بله. و یه چیز دیگه هم که هست این که شما خودتون خیلی وقتا خودتون رو به چالش میندازید. مثلا چه زمانهایی چه اشتباهاتی انجام میدیم که باعث این چرخه میشه؟ ببین مثل چی میمونه؟ مثل این که شما یه کتابی رو میخونید، یه چیزی رو از توش میشنوید، بله، اما اینکه حالا بخواید به اون عمل کنید یا نه دیگه دست شماست. روح شما فقط روح این زندگی نیست، روح زندگی های مختلفه و خیلی وقتها بار خودتون رو از زندگی های قبلتون سنگین کردید و با خودتون آوردید و وقتی هم که متوجه این سنگینیش میشید زمین نمیذاریدش، یعنی اینکه در جهت اصلاحش قدم بر نمیدارید. شما خیلی وقتها میخواید فرمول رو پیچیده کنید. درسته. میگید من نمیدونم که چه چیزی رو باید درست کنم که هر چیزی بشینه سر جاش. اگه نگاهی به خودتون بندازید، نگاهی به درون خودتون، به ریز بشید به خودتون، متوجه خیلی از امور میشید. چند تا مثال کوچیک میزنید؟ ببینید ناهماهنگی هایی که در بیرون از شما وجود داره، این ناهماهنگی ها تماما از درون شماست. اگه به شما بگم درون خودتون یک کهکشانه یا سیاره است، چقدر به این باور دارید؟ کم. وقتی شما درکی از کهکشان درونی خودتون ندارید، اینو چطور میخواید در بیرون جستجو کنید و از عظمت بیرونش تعجب میکنید؟ این که به شما گفتن برای رسیدن به اون خداشناسیتون کامل بشه، خودشناسیتون باید کامل بشه، به خاطر اینکه نقشه کوچیکش در درون شما داده شده. یعنی شما رو همینجوری به زمین نفرستادن، با نقشه دست هر کدومتون فرستاده شدید. ولی میایم اینجا اون نقشه رو فراموش میکنیم، اصلا نمیبینیدش. خب چرا ما میخواستیم راجع به مرگ صحبت کنیم ولی موضوع رفت به سمت دیگه. چجوری اون نقشه رو به دست بیاریم؟ خیلی از شما، خیلی از روح‌ها در سطح زندگی میکنید. چه کار کنیم عمیق بشیم؟ قوانین جهان هستی به شما میتونه کمک کنه. این قوانین رو چجوری به دست بیاریم؟ کتاب هایی در این زمینه خب قطعا توسط زیاده گفته شده. خیلی ها صحبت کردن، اما چند درصد از شما خواستید که اونها رو اجرا کنید؟ بله، فقط میشنوید و شنیده هاتون هم در سطح، چون اگر اون پیدا میکرد در امورتون تأثیر خودشو نشون میداد. شما خیلی از شما با شنیدن فقط نقطه نگاهتون
به سمت بقیه روح‌ها و یا اینکه فکر میکنید اگر شنیدید کافی هستش، اما غافل از این که نشسته، هنوز این پازل سر جاش نیست. به همین دلیله که انقدر تلاطم داره، انقدر به در دیوار میخوره، انقدر ناآرومی داره. میبینید روحایی که شاید تعدادشون اندکه، اما اینکه سر جاشون قرار گرفتن. اونا چیکار کردن؟ چجوری سر جاشونن؟ این روحای آرام، روحایی که قضاوت نمی کنن، دروغ نمیگن، به کلنگری رسیدن. ما چجوری کلنگری که مجموعه جزنگریشه، از جز به کل رسیدن. ما چطور میتونیم مثل اونا کلنگر بشیم؟ چند تا فاکتور کوچیک که بتونه کوچیک ولی در این حال بزرگ. خب البته این شما قطعا شما به زرتشت، به پیامبران، به انسانهای آگاه این آگاهی ها رو دادید. به زرتشت گفتید که به انسانها بگو پندار نیک، گفتار نیک، کردار نیک. 3 کلمه. فکرتو درست کن، کلامتو درست کن، رفتارت رو درست کن. ببینید ما اینا رو به دونه دونه شما، به همه شمایی که پاتون رو به زمین میذارید گفته میشه، اما اینکه کدوم یکی از شما میشنوید و سرگرم بازی زمینی نمیشید مهمه. خب چرا ما باید بیم زمین فراموش کنیم؟ خب این چیه که اونجا گفته میشه ما میم زمین فراموش میکنیم، بعد در چرخه تکرار و لوپ تکراری میافتیم؟ چرخه زندگی زمینی قرار میگیرید. مثلا نمیتونیم یادمون نره تو زمین؟ یعنی خودش امتحانه. همین الانش خیلی از شما خیلی چیزها رو میدونید، درسته؟ بله. چقدرش رو استفاده میکنید؟ خیلی کم. اونم همینه، یعنی که به شما گفته شده، توی دستتون هست، جلو چشمتون هست، توی شنیده هاتون هست، اما چقدرش رو استفاده میکنید؟ یادتون نرفته. شما توی شلوغی که برای خودتون ایجاد میکنید با چیزهایی که در ابعاد پایین تری قرار دارن، اون رو گم میکنید. یعنی نقشه توی دستت هم ازش استفاده نمیکنی. میتونه همین دانستن بعضی از اعمالی که ما میدونیم در زمین اشتباهه ولی انجامش میدیم، مثلا میدونیم دروغ گفتن بده ولی انجامش میدیم، میدونیم مثلا طمع کردن بده، به مردم خیانت کردن بده، غیبت کردن بده، تهمت زدن بده، به تمام موجودات در زمین آسیب رسوندن بده، ولی باز با اون حال انجامش میدیم. بله، به راحتی. و اینکه چون یعنی به اون لذت آنیش فکر میکنید، به یه گذر کردن ساده. این لذت آنیه خب برای جسم دیگه، چون روح که نمیخواد که این لذت آنی رو به دست بیاره. بله. پس اینجا این لذت آنی رو ما در ذهنمون ایجاد میکنیم و اختلالی رو در واقع با کاربرد جسمیمون ایجاد میکنیم و ذهن میره به دنبال بازیگوشی های زمینی. بله. مثل یه جور شیطنت، سرپیچی کردن و بعد دیگه میشه عادتتون و بعد میگید چرا من در لوپ تکراری قرار گرفتم. با اینکه میدونیم ولی انجام میدیم. میدونید و انجام میدید. شما همین دروغ گفتن ساده. شما خیلی از کارها، یعنی روح‌های زمینی خیلی از مسائل و مسیرهایی که میدونن و انجام میدن. بعد میگید چرا ما فراموش کردیم پی چه هدفی به زمین اومدیم. فراموش نکردید، خودتون رو زدید به خواب. خودمون زدیم در واقع به خواب، هم نه به حماقت گاهی اوقات. مثلا میدونیم الان این معامله‌ای که داریم انجام میدیم، گاهی اوقات پولی که میگیریم شاید حق نباشه، ناحق باشه، ولی میگیم ولش کن، حالا اون فلان اینجوری. دلیل هایی که برای خودتون میارید براش، مثل یه جور قانون های خاص زمینی که براش میذارید.
حالا این پول داره بذار ازش بکنم، حالا اینجوریه بذار این کارو کنم. و خیلی روحا چون زندگی زمینی و یه چیز متعادل و نامساوی میدونن و درکی از این که هر زندگی که شما اینجا دارید ادامه زندگی روحیتون هستش، اینو فراموش میکنید، وارد این بازی ها میشن. یعنی یادمون میره که همه ما در واقع در این مسیرهایی هستیم که ممکنه خیلی از ما هم قبلا در این مسیرها بودیم. بله، مثلا اینه که شما روحی رو که دنیا میاد و یه بچه که تازه متولد میشه نگاه میکنید، اون به چشم شما کوچیکه، تازه به دنیا اومده. درسته. اما شما دارید سن جسمیش رو نگاه میکنید ولی سن روحی اونو نمیدونید و اینکه اون آماده شده برای حضور، برای ادامه مسیر روحیش. پس در واقع زندگی یعنی شما مثل دنباله دارید و این دنباله قطع نمیشه، فقط به میزانی که شما حرکت میکنید این گسترده میشه. آیا این رو میشه یه مثال زمینی براش زد؟ من 2 تا مثال میزنم شما بفرمایید. من میگم یک نفر در سینما سوپر استار میشه، قطعا یک روزی از یه فیلم کوچیک، یه سیاهی لشکر، یه فیلم معمولی شروع کرده و سوپر استار شده، زحمت کشیده سوپر استار شده. یا یه ورزشکاری که به المپیک میره یا مدال جهانی میگیره، قطعا در مسیر رشدش زحمت کشیده، مسابقات متعددی رفته، تلاش کرده، عرق ریخته تا تونسته به المپیک برسه. روح هم همینجوره، در واقع تو زمین باید زحمت بکشه، عرق بریزه، حالا این اصطلاح زمینی، تا بتونه به اون تکامل برسه. به این سادگی ها نیست، باید همین تو زمین درساشو پاس کنه. بله، و اینکه اون مثالی که خودتون زدید، اون سوپر استار و یا اون فردی که شما دارید در موردش صحبت میکنید شاید خیلی چیزها رو کنار گذاشته که شما شاید بگید چجوری تونست از این لذت هاش گذر کنه. آره. اما اون به چی فکر کرده؟ به لذت بالاتری و به یه جایگاه بالاتری. مثل این میمونه که شما سر یه سفره نشستید، غذای اصلی گذاشته شده و در کنار غذای اصلی دورچین هایی که در غذا اونها رو درگیرش شدیم. شما درگیر اونایید و همین دلیله که کامل نمیشید، احساس سیری نمی کنید و همیشه مثل گمگشته هستید، گرسنه اید. و همین دلیله که به در و دیوار میزنید. اما اون روحایی که میبینید در جایگاه بالاتری قرار میگیرن، دورچین ها رو نه که به شما بگم یعنی خیلی بهتر از شما نگاهشون رو از دورچینا برداشتن. نه که دورچینی نباشه، همون چیزی که شما مثال میزنید، غذای اصلی ما برنج با خورشته، ما با سالاد و ماست و ولی خودتو سیر نکنی که آره. از غذای اصلیش بمونی. یعنی ما با غذای اصلی زندگی کردن سلامت ما در زمینه. خب بله، لذت هایی در زمین قرار داده شده که ما میتونیم اون لذت ها رو هم البته کنترل شده در جایی درستش، یعنی پول به دست آوردن خوبه اما نه به هر قیمتی که ما بخوایم سر مردم کلا بذاریم. لذت جنسی خوبه به شرطی که شما یک ازدواج موفق، یک پارتنر خوب داشته باشید، سالها به هم عشق بورزید، نه اینکه شهوترانی کنیم. خیلی چیزهایی که ما در زمین افراطی عمل میکنیم. بله، اینکه خیلی از افراد فکر میکنن اگر در مسیر درست بخوان قدم بردارن، در اون یعنی از زمین در زمینه مالی و یا زندگی و یا هر چیز دیگه به اون حدی که باید نمیرسن، در صورت اینکه افرادی که درست قدم برمیدارن هم یعنی ثروت رو به تمام معنا تجربه میکنن. درسته. ثروتی که همه چیزش با هم کامل بشه. حالا این بحث خب قطعاً به نظر من ساعتها هم ما سوال بپرسیم کمه. مبحث اصلی ما
ترس بسیاری از مردم راجع به مرگه. چرا میتونم بگم که بالای 90% مردم از مرگ میترسن؟ تا برسیم به موضوع اصلی، چرا واقعا انسان از مرگ میترسه؟ مگر روح نمیدونه که جایگاهش اینجا موقته، وارد یک فصلی از زندگی شده که این فصل دائمی نیست؟ چرا از مرگ میترسیم؟ این به دلیل مشکل جسمه، یعنی ذهنیات شماست، تعریف هایی که به شما داده میشه. و اما موضوع اصلیش، هم کمی بلندتر ودیو محترم صحبت کنن، موضوع اصلی چیه؟ موضوع اصلی گذر کردن از چیزهای زمینیه، وابستگی های زمینیه، چیزهایی که شما خودتون رو متعلق بهش میدونید یا اونها رو متعلق به خودتون میدونید. یعنی در واقع یه جوری میفهمید که وابستگی باعث این میشه که ما موقعی که میخوایم بمیریم، چون وابستگی داریم به یک سری چیزها در زمین، باعث این میشه که ما از مرگ بترسیم، چون میخوایم وابستگیامون از دست بدیم. بله. و حتی یه بحث دیگهش خشمایی که شما نسبت به بعضی روح‌ها، بعضی مسائل در زمین دارید و یه جوری مثل انتقام گرفتنه. وقتی که من داره روح هم زمین رو ترک میکنه، من هنوز بله انتقاممون نگرفتم. بله این میشه همون کینه ها، بله نبخشیدن ها، اینا باعث میشه ما مرگ راحتی نداشته باشیم. بله. یک سوال، یکی از اساتید یک واژه‌ای رو به کار میبره و میخوام این رو از شما ببخشید سوال کنم. اینکه این استاد بزرگ میفرماین که ما از 4 دروازه روحمون از بدن جدا میشه. 2 دروازه پایین که ما سخت میمیریم، روح به سختی جدا میشه چون متعلقات زمینی هست. و 2 دروازه بالا که ما راحت تر میمیریم، چون به دنیای روحی بیشتر وصلی. و ایشون میفرماید که شهوت، طمع، خشم، خودخواهی، وابستگی، اینها عواملی هستن که باعث میشن روح ما در واقع از دروازه‌های پایین جدا بشه و ما سخت بمیریم. بازی‌های زمینی شماست. ما باید خارج بشیم از این بازی‌های زمینی. باید نگاه جامع و کاملی نسبت بهشون پیدا کنیم. این که میگم در ساعت زندگی میکنن افراد به این دلیله. نیاز هست که بعداً راجع به این موضوع با سوالهایی رو بپرسیم. میرسیم به لحظه‌ای که در واقع لحظه مرگ. اول این رو هم باز بپرسم، یکی از آگاهی ها گفته و من اینجا از شما میپرسم، در این پست ذخیره بماند به یادگار از شما، اینکه انسان ها به زمین می آیند، زندگی می کنند و می میرند، اما مریضی برای جسم نیست. در واقع ما در زمین به واسطه افکار، احساسات، عواطف و مسائلی که ایجاد میکنیم جسم رو مریض و به سمت مرگ با بیماری میبریم. بله. این درسته دیگه؟ بله. و جسم مریض هم از روح هم مریض میاد. یعنی اون روح قبلش روح رو شما به تلاطم میکشید. ما روح رو مریض میکنیم، جسم ظاهر میشه. خب اینجا حد فاصله بین جسم و روح ذهنه. بله. در واقع ما با ذهنیت‌های بیمارگونه خودمون میایم روح رو مریض میکنیم، روح بیمار و ذهن بیمار جسم بیمار تولید میکنه. نمایش روی جسم. جسم مثل بوم نقاشی شماست. ببینید چه نقشی روش انداختید. به همین من یه مثالی همیشه میزنم، میگم جسم ما مثل یک آبی که در ظرف ذهن شکل میگیره و جسم ما گیرنده پرقدرت امواج ذهنیه. پس هر چیزی که در ذهن میگذره و هر چیزی که در روح میگذره مثل ظرفی تولید میکنه که آب جسم در اون شکل میگیره. حالا ممکنه این آلودگی باشه، بیماری باشه که ما انتقالش بدیم به جسم. بله. پس ما مرگ بیماری رو خودمون ایجاد میکنیم. اونو خودتون ایجاد میکنید با توجه به افکارتون، ذهنیاتتون. بسیار عالی.
کمی بلندتر میتونید ما صحبت شما کنید. رو، یعنی شما آمدید روی زمین که این مسیری رو برید. قراره برای این نبوده که شما ناسالم با حال بد مرگ رو بخواید ببینید. قرار بوده ما بریم زمین تجربه کسب کنیم، یه تایمی یه مبدأ دارید، یه مقصد توی زمین. به مقصدتون رسیدید، خداحافظی میکنید. فرقی نداره سن چقدر باشه. نه. سن از بالا مشخص میشه که مأموریت تو در دوران جنینی فوت کنی یا مأموریت تو در 100 سالگی فوت کنی. اصلا به شما اون تایم رو میدن، یعنی اون تایم رو به روح داده میشه که بیاد روی زمین یه نقشی رو ایفا کنه. همون که دیگه شما توی زمین چه اتفاقایی براش به وجود میارید به دست شماست و دارید یعنی توی مسیر قرارش میدید. و یا اینکه با بیماری کامل اونو آلودش میکنی. بله، اینو بارها دیدید در زمین. افرادی رو دیدید که توی بستر بیماری هستن و تایم طولانیه که تو شرایط سختی دارن زندگی میکنن. خب این به شما چی رو نشون میده؟ اون فرد هنوز زندگی، یعنی اون تایمش تمام نشده، اما انقدری که به روح و جسمش آسیب زده شده که قدرت عمل کردی ازش رفته. درسته. خب برسیم به شما میتونید اینو سلامت جلو ببرید و روحتون و جسمتون رو توی شرایط خوبتون بازه که به شما دادن ازش استفاده کنید. میتونید هم آسیب بزنید، اما بگم این خودش یعنی بخشش برمیگرده به مسیر روحیتون. یعنی چی؟ یعنی اینکه گفتم به شما روحیه که چند ساله هستش. یعنی روحیه که چند ساله هستش. یعنی چی؟ یعنی روح‌های پیر دیرتر کمتر مریض میشن؟ نه، یعنی روح‌ها گاهی شما بخشی از بیماریتون رو، یعنی اون روح بیمار رو از زندگی قبلتون هم میارید. به خاطر اعمالیه که در تجربه قبلی روح داشته و اون تجربه رو نتونسته به اتمام برسونه، بخشی از تجربهش رو به زندگی بعدیش هم میبره. خب بعضی ها اینجا یک نکته ای رو میگن، البته من پاسخ رو میدونم، میخوام شما توضیح بفرمایید. نکته اینه که چرا باید جسم الان من تقاص اشتباهات زندگی قبلی من رو بده؟ مثلا اینه که شما بگید من اینم تو لباس های مختلف میرم، باید فرق کنم. دقیقا من هم همینو میگم. ما زندگی اصلیمون اونه، روحه. منتها در تجارب مختلف قرار میگیره، روحه که تجاربش داره تکرار میشه، نه جسم یک همون به قول شما یک لباسیه که ما الان من این پیراهن تنمه، فردا ممکنه یه پیراهن دیگه تنم باشه. کسی از شما نمیخواد که شکلتون تغییر کنه یا وقتی رفتید توی لباس دیگه‌ای خیلی از نواقص یا چیزهایی که دارید تغییر کنه. نه، همینه، فقط وارد لباس دیگه‌ای میشه. در واقع ما باید خودمون آرام شروع کنیم به تغییر. به این دلیله که به شما میگم روحتون باید عمیق بشه. یعنی اینکه اگه چیزی یاد میگیرید، اگه روحتون داره تجربیاتی رو کسب میکنه، این باید درونش عمق پیدا کنه. وقتی عمق پیدا میکنه یعنی از جسم گذر میکنه، از ذهن گذر میکنه و بر روی روح شما گذاشته میشه. مثل یه جور برنامه ریزی کردنه که شما وقتی برای زندگی بعدیتون هم قدم برمیدارید، اون روح با اون اطلاعاتی که میره برای زندگی بعدیتون. در واقع من میگم که یه مسابقه‌ای که یک ورزشکار میده یا یک فیلمی که یک بازیگر بازی میکنه، انتخاب فیلم انتخاب روحه.
اما نوع بازی کردن بازیگر در اون فیلم، نوع عملکرد یک ورزشکار در یک دوره مسابقه‌ای، اون دیگه مثل اینی که ما جسممون اینجا به تمام معنا، یه بازیگر فیلمنامه بهش داده میشه ولی خودش باید به تمام معنا اون فیلم رو بازی کنه تا بتونه برای یه فیلمنامه بعدی انتخاب‌های بیشتر و رشد بیشتری و نزدیک شدن به سوپر استار شدن بیشتری داشته باشه. یعنی در واقع زندگی زمینی هم اینه. ما باید چیزی که میفرمایید شما، من استنباطم اینو کمی باز میکنم، هرچند خیلی از عزیزان میگن استاد تو خودت چرا حرف میزنی، شما این رو بفرمایید که بارها و بارها شما فرمودید ما کوتاه صحبت میکنیم، شما توضیح بفرمایید. گفتید یا نگفتید این رو؟ من از خودم چیزی نمیگم. و اگر بخواد درک کامل تری پیدا کنن گاهن از صحبت های ما چیزی متوجه نمیشه. آره، چون میگم من چون خب مدت هاست در این ارتباط ها هستم کمی باز میکنم. پس جسم اگر به تمام معنا بتونه در زمین زندگی بکنه، که من فاکتورشو میگم، اگر ما انسانیت داشته باشیم، شرافت داشته باشیم، وجدان داشته باشیم، صداقت داشته باشیم، قضاوت نکنیم، مال کسی رو نخوریم، به ناموس مردم نگاه نکنیم، ظلم نکنیم، بیداد نکنیم، به هم نوع و غیر هم نوع، به انسان و غیر انسان آسیبمون زده نشه، هم روحمون زودتر به تکامل میرسه، هم ما در زمین بهترین زندگی و سالمترین کیفیت زندگی رو خواهیم داشت. بله. و یه چیزی در بین صحبت های شما بخوام اشاره کنم، این که به این اشاره کردید ظلم نکنید. خیلی کارهایی که توی زمین اشتباه انجام ندید، اما اون روح غافل از اینه که وقتی میخواد ظلم کنه، قبل از اینکه بخواد اون ظلم رو به بیرون ارائه بده، درونش داره اون ظلم رو ارائه میده و ببین روح تو چه فشردگی قرار میگیره. یعنی در واقع ما وقتی ظلم میکنیم روح رو در فشردگی قرار میدیم. این یعنی اول اون ظلم درون خود فرد اتفاق افتاده، یعنی اون ظلم رو انقدری به خودش کرده که حالا یعنی اونو میتونه به بیرون ارائه بده. یعنی شما از درون اول میزنید و اون خرابی رو به وجود میارید، مثل یه سدیه که میشکنه و حالا اون به بیرون ادامه پیدا میکنه. قبل از این که میخوام به شما بگم گاهن وقتی میگید و افراد ظلم نکنید، فردین براش یعنی اصلا اهمیتی نداره، اما وقتی که متوجه این بشه که اون ظلم اول برای خودته، اون دروغ گفتنه، خیانت کردنه یا هر چیزی که هر آسیبی که شما به بیرون میزنید اول در درون خودتون زدید، یعنی خودتون برای خودتون به وجود آوردید و وجود رشدمون رو میگیره. درسته؟ و اینو دیگه به بیرون، یعنی هم یعنی از این آسیب برای خودتون جلوگیری میکنید و هم از این آسیب برای بیرون از خودتون. بعد نگاه کاملی نسبت به اینها پیدا کنن تا بتونن ازشون رد شن. چون به کلمه وقتی که شما میگید ظلم نکنید، خیلی از افراد، خیلی از روحها به سادگی میگن ظلمی نمی‌کنیم یا اتفاقی که نیفتاد، یه چیزی گفتیم یا یه کاری انجام دادیم، میگه چه اتفاقی به وجود آوردن، ولی کوچکترین حرکت شما، گفتم شما دارید یه سیستم رو حرکت میدید، اختلال اون سیستم رو به وجود میاره. چون اول اون سلوله خودش مخرب شده که حالا داره اینو به سلولهای کنارش انتقال میده. بسیار همالی. خب بپردازیم به لحظه‌ای که ما میمیریم. خب تا اینجا متوجه شدیم که بعضی از مرگ‌هایی که سخته و بعضی از مرگ‌هایی که راحت. آیا حضرت عزرائیل علیه السلام که وظیفه در واقع خطیر گرفتن جان انسان‌ها و هدایت روح رو داره، این درسته که ایشون میگن اونقدی که مثلا به چهره حضرت عزرائیل گفتن ترسناکه، وحشتناکه، ولی خیلی ها میگن که اتفاقا خیلی زیبا، خیلی با حس خوب روح رو از بدن جدا میکنه. آیا این اون حس ترسناک بودنه بیشتر برای اون افرادی که روحشون از دروازه های پایین میاد بیرون؟ بله. سختی اونه.
و اینکه نمیتونن گذر کنن. مثل اینه که شما میخواید یه چیزی رو که چسبیده به یه جایی رو جدا کنید. چه اتفاقی میفته؟ اذیت میشه، هم شخص اذیت میشه، هم ما از اون کسی که داره ما رو جدا میکنه بدمون میاد. مثل یه بچه‌ای که بر فرض مثال میخواید از شیر مادر میخوای از شیر مادر جدا کنی و هم بچه اذیته، هم بچه نسبت به اون آدمی که این کار داره باش میکنه حس بدی داره. پس بیشتر تعریف هایی که از حضرت عزرائیل علیه السلام به شکل بد شده در واقع به این شکلی که اونها افرادی هستند که در واقع روح از دروازه‌های پایین جدا میشه و ما سخت جدا میشیم، وابستگی داریم و نسبت به حضرت عزرائیل علیه السلام حس بدی داریم. و اونهایی هم که تعریف میکنند که بوده افرادی که حالا اومدن به خواب حالا عزیزان به کسانی گفتن که حضرت عزرائیل زیبا چهره بوده، خوشگل بوده، با حس خوب اومده من رو برده. این دقیقا از درون خودش این که از دروازه های بالا دارن عبور میکنن، اونا رهان و آماده رفتن و قرار نیست شکلی ازشون تغییر کنه که جدا بشن. ولی کسی که چسبندگی داره شکلش هم تغییر میکنه. ما چه کار کنیم که بالاخره این مرگ برای همه هست، همون فرمودید دیگه، همون کارهایی که هست انجام بدیم که در واقع حتی لحظه مرگ هم ما آرام جدا شیم. خب حالا میرسه لحظه مرگ و یک روح خوب یا بد، سخت یا راحت باید از جسم جدا بشه. اولین سوال من اینه، در بعضی از تعاریف اینه که ما شب اول قبر یک شب بسیار سخت رو داریم، فشردگی قبر رو داریم. نمیدونم این فشارهایی که ترس از قبر رو به ما گفتن، آیا روحی که از بدن جدا میشه مگه در اون جسم میمونه که اون جسم رو در خاک بذارن؟ اون تعریفایی که به شما شده گذشتن از همین وابستگی ها، گذشتن از چیزهای زمینی هستش که شما نتونستید ازش جدا بشید و اون روح هنوز بار اونها رو با خودش داره و بار اونها باعث میشه که نتونه رها بشه و اوج بگیره. به همین دلیل سرگرم مسیرهای زمینیش میشه. ولی توی قبر که نیستش. نه اینا به صورت نمادینه. بله. خیلی مثلا میگن خب ما میریم توی قبر خاک میریزن توی سرمون. اگه به این صورت بود توی ادیان مختلف این به صورت متفاوت واسه افراد اتفاق میفته. حالا بعضی جنازه رو آتیش میزنن، بعضیا چه میدونم در ایران باستان میذاشتن گوشت مرده ها رو کرکس ها میخوردن. حالا خیلی کشورها اسید میریزن روی جنازه از بین میره. نه این اصلا یه چیزیه، برنامه برای جسم که حالا بر اساس دین و آیینشون تصمیم میگیرن که چه اتفاقی یعنی براش ایجاد کنن. اما برای روح تمام این فشردگی، فشار قبر، تمام اینها میدونید مثل این میمونه که شما چه کوله رو با خودتون برداشتید و طول این مسیر زمینی که اومدید چه باری رو برای خودت پر کردی. آیا این بار پر از وابستگی ها و مسیرهای اشتباهی بوده که رفتی، یا به اون رهایی روحی رسیدی، به اون رشدی که باید رسیدی؟ تمام اون چیزایی که به شما میگن کلا در مورد باریه که اون روح با خودش برداشته، سنگینیه که روح برای خودش ایجاد کرده. میبینید این تو زمین هم به همین صورته. مثل این میمونه که شما میخواید برید شنا کنید. شما تمام هر آن چیزی که دارید و از تن خودتون جدا میکنید و با یه لباس غواصی میرید، با یه لباس مخصوص شنا میرید. هرچی شما اضافاتتون بیشتر شنا کردن سخته. بله.
اینم به همین صورت. یعنی ما در زمین باید زندگی کنیم، اما همزمان دلبستگی ها، وابستگی ها، نیازها، مسائلی که ما رو وابسته میکنه به زمین رو نداشته باشیم. یعنی تو در عین حالی که ثروتمند هستی، در عین حالی که خانه و کاشانه و زن و بچه و فرزند داری، بدونی که یه روز قرار از اینا جدا شی. بزنید شما تو خودشون رو صاحب میدونن، صاحب بودنی وجود نداره. باید از اون صاحب بودنه جدا بشید. به این پی ببرید که صاحب چیزی نیستید. فقط چیزهایی در اختیار شما قرار داده شده برای گذران یه دوره روحیتون. چون یک شعری فکر میکنم از حضرت نظامی باشه، دقیقا جمله شماست، میگه ملک سلیمان مطلب کان بجاست، ملک همان است سلیمان کجاست. بله. یعنی در واقع ملک حضرت سلیمان از هزاران سال پیش، حالا تمثیله، کره زمین 4.5 میلیارد سال به وجود اومده و میلیون ها سال موجودات روی اون زندگی کردن، از تاریخ دایناسورها قبل گرفته تا رسیده به انسان ها. پس ما نباید وابستگی بهش داشته باشیم، چون ما هم میریم. ببینید همین کلمه رو، همین جمله رو شاید خیلی از افراد به جمله و کلمه و بهش آشنایی داشته باشن یا بارها شنیدن، اما اینکه چقدر بتونی خودتو جدا کنی ازش و نسبت بهش نگاه کاملی داشته باشی مهمه. شاید به زبون خیلی از افراد این که بهتون میگم توی سطح زندگی میکنید به این دلیله. شاید به زبون خیلی هاتون میگید که ما هیچ وابستگی زمینی نداریم، یعنی من برام مهم نیستش، در صورت اینکه این بارها براتون اتفاق میفته. وقتی که توی چالش مالی قرار میگیرید، وقتی که توی چالش زندگی قرار میگیرید، یا مثلا از یه فردی میخواید جدا بشید، چه چیزی رو تجربه میکنید؟ کسی رو که خیلی دوستش داشته باشیم سخت ازش جدا میشیم دیگه، ولی اگر هم کسی رو هم دوست داشته باشیم ولی همچنان وابستگی هم بهش نداشته باشیم، هم دوستش داریم هم راحت ازش جدا میشیم. زمین هم باید ما هم دوستش داشته باشیم، هم همچنان که دوستش داریم بدونیم که باید یه روزی کالبد ما به زمین برگرده و روح ما برای تجربیات بعدیش از زمین بره. خب اینا همش تمامش تمرین‌هایی هست که شما دارین در زمین میکنید، اما درسی ازش بر نمیدارید. یعنی بارها تکرارش میکنید، بارها به وجودش میارید و حتی وقتی که در تایم مرگتون هم قرار میگیرید باز هم تو این چالش میافتید و باز دارید دست و پا میزنید. شما از اولی که به دنیا میایید، وقتی شما رو از رحم مادر جدا میکنن که برای به دنیا اومدنتون، این خودش که جدا از یه وابستگی هستش. وقتی که شما رو نوزادی که داره شیر مادرش رو میخوره، وقتی که از اون شیر مادر جداش میکنن، این خودش جدا از یه وابستگی هستش. به مروری که دارید رشد میکنید، این عدم وابستگی داره به شما یادآوری میشه. به توجهی بهش نمیکنیم، اصلا نگاهی بهش ندارید، چون عادت کردید بهش، چون یه چیز روتینی میبینیدش، در صورتی که هیچ کدوم از اتفاقات و هیچ کدوم از مسیرهایی که شما دارید درونش قدم میذارید و حتی گذشته از سنتون دونه دونه برداشته شدن روح از کنارتون، اینا همش داره نوید عدم وابستگی رو به شما میده. نوید این که شما به صورت کوتاه پا به زمین میذارید برای ایفای نقش خودتون، اما اصلا متوجهش نیستید، هیچ درکی نسبت بهش ندارید و دوباره بعد میگید چرا توی تکرار قرار گرفتید، چرا مسائل اتفاقات داره برای ما تکرار میشه.
تمام زندگی. این که به شما میگه زمین مدرسه است برای روح، مدرسه ابتداییه. این روح گستردگی زیادی داره، اما این گستردگی با گذر از این دوره زمینی، یعنی دوره‌های زمینیش باید شکل بگیره. یعنی اینجوری که شما میفرمایید ما زمین رو جزء مراتب پایین در کائنات برای رشد روح میدونیم. بله. یعنی تازه اگر روح ما بتونه از مدرسه زمین عبور کنه، رشدهای خوبی رشدهای خوب. این رشدهای خوب یعنی رفتن بخشش تو همین زمین اتفاق میفته براتون. و برای گستردگی بیشترش، این گستردگی بیشتر روح به باز این سوال رو حالا اگر جایز به پاسخ دادن هستید بفرمایید، آیا روح از دنیای روحی ارتقا پیدا کرد و درس مدرسه زمینی ما به پایان رسید، ما ادامه زندگیمون رو باز در قالب جسم در کرات دیگه یا کهکشان‌های دیگه، نمیدونم اون چیزی که خودتون صلاح میدونید، ادامه میدیم یا در قالب دنیای روحی ادامه میدیم؟ ادامه داره، هم در دنیای روحی هم در دنیای جسمی. بله. و در کهکشان‌ها یا میگن بهش دیگه جسم برای زمین. منظور از جسم یه واژه است. بله. آواتار. ببینید اما آواتار مناسب تره در آواتارهای مختلف دیگه اونو تجربهش میکنیم و اون آواتارها خب قطعا مرتبهشون از مرتبه آواتار جسم زمینی بالاتره. بله. ببینید بالاتر یعنی که رشد بیشتری داشته. درست. آره دیگه، مثلا الان من کلاس اول ابتدایی هم، خب اونی که کلاس مثلا سوم دبیرستانه نباید بگیم که اون بالاتر از من، اون مسیری رو زودتر از من طی کرده و به اونجا رسیده. بله. این پیچیدگی زیادی داره که در سطح همه افراد. پس در واقع میشه گفتش که چرخه زمین یه چرخه زاد و ولد روحه که در اصل هم روح‌های جدید میان، هم روح‌های قدیمی که از چرخه زمین خارج میشن. بله، اونها میان برای درس و این چرخه تا بی نهایت ادامه داره. گفتم آیش سیستمی هست که از کار بیفته مگه اینکه بخواد توی جای، یعنی قرار داده بشه توی سیستم بالاتری. در واقع یک انرژی که پایانی برای اون نمیتونیم متصور بشیم، انرژی که تبدیل میشه به انرژی های دیگه. بله، تبدیل. و در چرخه تبدیل خب به اون چیزی که هدف خالق و کائنات هست میرسه. بله. بسیار عالی. خب روح از بدن جدا میشه توسط آیا خود حضرت عزرائیل علیه السلام یا توسط ارواح دیگه هدایت میشه؟ چون بعضی ها هم میگن که ما خب توی هیپنوتیزم‌های دریافتی دیگه من دیدم که اون افرادی که تو زندگی‌های قبلیشون فوت کردن و ما تصویرسازیش رو داشتیم، اینا یک روح مهربان و حس خوب رو کنار خودشون داشتن. بعضی اشاره به این دارن که این روح فرشته نگهبان ماست، بعضی حضرت عزرائیل میگن یا نمایندگان حضرت عزرائیل. این رو میشه بفرمایید اون روح مهربان که گاهی اوقات بعضی‌ها رو هدایت میکنه و بالا میبره، آیا حضرت عزرائیل یا کارفرمایان ایشونه؟ آها، اون فرشته نگهبان ما نیست یا میتونه اونم همراه ما باشه؟ شما رو میسپرن دیگه. میسپرن یعنی فرشته نگهبان ما رو میسپره به کارفرمایان حضرت عزرائیل و اونها ما رو میبرن بالا. این بالایی که میگیم یعنی چی؟ یعنی به عالم ارواح. عالم ارواح. خب ما الان گیج و منگ وارد عالم ارواح میشیم چون یک بار ما مرگ رو در زمین در همون دوران جنینی که متولد شدیم تجربه کردیم. بچه‌ای که به دنیا میاد گیجه، یه جوری نمیدونه اصلا اینجا کجاست، من کیم. خب تو عالم بچگی خودش این روح میره اونجا گیج نیستش یا به خاطر شما یه راهنمایانی دارید؟ آها، اونجا ما راهنمایان روحی داریم. یعنی ما وقتی که وارد اونجا میشیم همونجا اون در واقع همون کار در واقع برای شما مسئولینی گذاشته میشه. مثلا این میمونه که شما بگید بچه که دنیا میاد حالا چی کارش میکنن؟
دنیا اومد، الان هیچ کاری بلد نیست. از قبلش برای اون محافظی میدن نظر گرفته شده. در واقع وقتی ما میمیریم، وقتی که ما توسط نیروهایی که وابسته به حضرت اسرائیل علیه السلام هستن هدایت میشیم میریم بالا، همونجا دیگه ما رو تحویل اون راهنمایان روحی میدن. و خب تازه روح مسیرش شروع میشه. خب 2 تا 3 تا نکته. اول اینکه روح در زمین تجارب خوب و بد داشته. همونجوری که خودتون میدونید در زمین فرمودید شما، من گفتم شما فرمودید که روحایی که وابستگی دارن به زمین میمیرن، یا وابستگانی در زمین دارن که مداماً اون وابستگان برای این روحها گریه میکنند، زجه میزنن، ناله میکنند، یا خودشون افراد بدی بودن یا خوب بودن. اونجا چجوری میشه این عذابه یا در واقع درس برای اون روحی که ما به اسم عذاب میدونیم میشناسیم، اون یا اون روحی که اعمال نیک انجام داده، اونجا چه فرایندی برای این روح ایجاد میشه که بالاخره باید مثلا به کار اشتباهی انجام داده. معمولا در زمین هم اگر کسی کار اشتباهی انجام بده بالاخره یه تذکری، یه توبیخی، یه کاری باش میکنن، اونی هم که کار خوب انجام داده یه تشکری، یه تشویقنامه‌ای بهش میدن. اونجا چجوری این کارو با روح انجام میدن در دنیای روح؟ روحی که هنوز اتصالات زمینی داره در طبقه پایینی قرار میگیره، هم اتصالات خودش هم اتصالات کسایی که در زمین زیاد برای روح‌ها گریه میکنن. بله. هر دو مورد روح رو نمیذاره رشد کنه. نه، روح یه حالت آوارگی پیدا میکنه. یعنی مثل اینه که مثل جا موندنه، مثل همه دارن سوار همه روح‌ها دارن توی مسیری میرن، اما چون شما یه وزنی بهت وصله شما نگه داشته و نمیتونی همراهی کنی بقیه روح‌ها رو. و همین که همراهی نمی‌کنیم برای ما عذاب محسوب میشه دیگه. بله. خب این اتفاقی که میفته اون روح توی عالم روحیش متوجه میشه که چه سنگینی بهش وصله، چه از سمت خودش و چه از سمت وابستگان زمینی. بله. خب و این یه چیزی هستش که باید از سمت وابستگان زمینی قطع بشه. خب من اینجا 2 تا سوال دارم. 1، وابستگان زمینی در زمینن، میشه به اونها مشاوره داد، درک بیشتری داد برای دنیای مرگ، کمکشون کرد. حالا بعضیا میپذیرن بعضیا نمیپذیرن. خود روح اگر وابستگی داره ما برای اون روح چه کار میتونیم بکنیم؟ چون روح که دیگه دسترسی نداره. مثلا من الان خب خیلی مراجعه کننده خودم داشتم که به خاطر از دست دادن فوت عزیزانشون اذیت بودن و حالا حتی شخص داشتیم که اصلا داشت خودکشی خفیف برای خودش ایجاد میگه با نخوردن داروهاش، چون پسرش از دست داده بود میخواست خودشو بکشه. خب اونو من با مشاوره دادن به لطف خداوند و کائنات راهنمایی کردیم، درکی برایش ایجاد کردیم که تو بگذر، اون روح وارد یک فصل جدیدی تو زندگی شده، اونو میشه کمک کرد. حالا شما هم راهنمایی کنید چه چیزهایی بهشون بگیم. اما اون روحی که اونجا گیر کرده و وابستگی داره اونو چجوری بهش کمک کنیم؟ ببینید روحی که وابستگی داره وابستگیش یه طرفه نیستش. خب بعضی وابستگیشون ممکنه به مال و اموال و داراییشون باشه. نه، فردی رو دارم به شما میگم. وقتی به فرد باشه اتفاقی که براش میفته وقتی از سمت زندگی زمینی، یعنی فردی که در زمین هنوز حضور داره، این قطع اتصال صورت بگیره، برای اونام اتفاق میفته. بله برای اونام اتفاق میفته و یه رهایی روحی پیدا میکنه، نه به صورت کامل اما روح آزاد میشه. خب برای اموال و متعلقاتی که فرد داره، حتی خیلی از روح‌ها یعنی وابستگی نیست،
به شما گفتم خشمشونه، انتقامشونه. این چون روح و مدتی نگه میداره، روح میتونه انتخاب داشته باشه و اتفاقی که براش میفته روی زندگی بعدیش تاثیر مستقیم میذاره. بله. خب برای این ارواح اتفاقا بارها گفته شده دادن خیرات به نیازمندان و ایتام و کسانی که واقعا نیاز دارن یا به نیکی یاد کردن از مردگان در مواقعی که مرور خاطرات میکنیم باعث میشه که روح پیشرفت کنه. حتی اعمال نیک، من پریروز که اینجا کلاس داشتم در هیپنوتیزمی که بالون معنوی بود ما انجام دادیم، خانم محمودیان که الان مدیوم هستن روح پدر من رو دیده بود و برگشته بود به خانم محمودیان گفته بود که به پسرم بابک یعنی من بگو که من تو رو میبینم از اینجا و کارهایی که انجام میدی حالا باعث شده که روح من هم اینجا ارتقا پیدا کنه. حالا این رو به خانم محمودیان گفته بود. خب من هم به تمام کمال سعی دارم که انسان باشم و به انسانها کمک کنم. این جمله برای من خیلی جالب بود که من به عنوان یک فرزند عاملی برای ارتقاء روح پدرم شدم. چون اثری هستید که از اون روح به جای مونده. آره اینو یکی از فرشتگان آگاهی ها ارتباطی که سالها پیش داشتم گفت که روح میاد زمین 3 چیز رو تجربه کنه. 1 کمک کردن رو روح دوست داره تجربه کنه. 2 خندوندن رو و خنداندن رو. 3 نامی به نیکی از خودشون به جا گذاشتن. این نام نیکی همون انرژیه که تثبیت میکنه که مادامی که اون نامه اون اثر هست انرژی به روح فرستاده بشه. انرژی به روح فرستاده بشه. حتی در جریان زندگی های بعدیش بله. این امتداده انرژی به روح میشه. به همین دلیله که میگن خیلی یعنی در زمین گاهن گفته میشه که اجدادی یه چیز اجدادی میتونه خوب باشه یا بد باشه. بر همین ممکنه حتی فحش و فضیحت های ما یا تعریف ها هم به روح قبر اون مرده بنده خدا میرسه. میگن آی به قبر پدرت، آی به قبر پدر نور بباره. دقیقاً این که ما حتی یک فرزند نیک هم از خودمون به یادگار بذاریم یا عمل نیکی از خودمون به یادگار بذاریم روی اثر روح در زندگی پس از مرگش هم تأثیر میذاره. بله. و اتفاقی که میفته گاهن روح‌ها اثری که از خودشون به جای میذارن اصلا مسیر به نادرستی بوده. یکی از روح‌ها مسیر تغییر میده. این مسیر حرکت اون مثلا همون اجدادی یکی از روح‌ها تصمیم به تغییر مسیر میگیره و وقتی این تغییر مسیر صورت میگیره روی اجدادش هم تاثیر میذاره. یعنی اگر و کارهای بسیار نیکی از خودش به جای میذاره. چون از اون به بعد روح‌هایی که داره متولد میشه توی سطح و لول بالاتری خواهند بود. پس خیلی مهمه که ما بتونیم در زمین حداقل کسایی که ازدواج کردن بچه دارن فرزندان خوبی پرورش بدن یا اثر نیکی به جا بذارن، مثل حضرت مولانا که مثلا اثر مثنوی معنوی رو از خودش به جا گذاشته و 800 ساله که آدم ها روی کره زمین از این اثر گرانقدر دارن استفاده میکنن، درس میگیرن و اثر همیشه وقتی میگن خیراتش اثر تا آخر مادامی که این اثر وجود داره به روح حضرت مولانا میرسه. و این رو باعث ارتقا میشه و گاهن خیلی از درس ها رو مثل اینه که شما جهشی میرید بالا. پس اینهایی هم که بیمارستان درست میکنن، مدرسه درست میکنن، چه نیتی؟ نیت مهم. نیت خیلی مهم. حالا ما نیت رو بر مبنای خیر میگیریم، مثلا شر شکایی نداریم اونایی که بر مبنای خودنمایی یا هر کاری. نیتی که خیره، یکی میاد بیمارستان درست میکنه، یکی میاد مدرسه درست میکنه و از اون بیمارستان انسانها به سلامتی خارج میشن. شما دارید باعث رشد میشید. یعنی یه جورایی میشه گفتش که ما داریم چراغ خونه خدا رو روشن میکنیم دیگه. دارید به جایگاه اصلی روحی میرسید. گفتم به شما کل زمین مدرسه است. حرکت های شما در زمین، رفتار شما در زمین،
هر آن چیزی که دارید از خودتون به جای میذارید مدرسه است. خب بریم و این دوباره. امتداد داره. بریم در دنیای روح. یکی از چیزهایی که شما فرمودید که برای روح‌هایی که وابستگی دارن در زمین مثل وزنه‌ایه که به پای اینها بسته شده و اینها نمیتونن با سرعتی که روح‌های دیگه از کنار اینها عبور میکنن اینها عبور کنن. بله. و این خودش حسرت. خب حالا بعضی از روح خودش همینجا یه جورای مجازات میشه. آره دیگه، این خودش یه جور مجازات. خب این برای وابستگیه. اما روح‌هایی که آگاهانه ظلم کردن، آگاهانه حق مردم رو خوردن، یکی اومده مثلا مال من رو توی بازار کلاهبرداری کرده برده و من به خاک سیاه نشستم، یکی ظلم کرده، یکی زورش زیاد بوده مثلا منو کتک زده، چه میدونم بسته به اون اعمالی که انجام میشه، اینو با خودتون به شدت بیشتری به زندگی بعدتون انتقال میدید. یعنی در واقع به زندگی بعد انتقال میدید. بله. خب این در دنیای روحی چه؟ ما حالا میخوایم داریم راجع به مرگ صحبت میکنیم. در دنیای روحی چه کاری با این روح‌ها انجام میدن؟ چون بالاخره میخوام برگردن زمین. چون ما داشتیم روح‌هایی که در طرح الهی مثلا دیر میان. بله برخی از روح‌ها آره گفتید مثلا ما داشتیم کسی که بردهدار بود در زندگی قبلش و به مدت زمان زمینی 300 سال طول کشیده بود برگرده و این میتونه یه مثالی من بزنم اینجوری، ببخشید من مثال زمینی میزنم که مردم درک بهتری داشته باشن، مثل یک ورزشکاری که در اوجه و مربیش اون رو تنبیه میکنه به خاطر اشتباهی که انجام داده و به میدان مسابقه نمیفرسته و هر زمانی که مثلا فوتبالیسته و این روی نیمکت میشینه و نمیتونه مسابقه بده خودش یه عذابه. بله دقیقاً. و اتفاقی که میفته چون شما وقتی به عالم ارواح میرید مسیر که درک بیشتری، این مسیر رو کامل میبینید و درک بیشتری به اینکه مثلا اینه که شما مثلا دارید توی مقطع مثلا کلاس اولید ولی میدونید که میشه تا پروفسور رفت تا دکتر رفت، چه مسیری رو میشه گذرون توی این یه دیدگاهی به شما داده شده و میدونید که هرچه سریعتر این مسیر رو طی کنید در اون موقعیت میتونید قرار بگیرید و تجربیات بالاتری داشته باشید. حالا فکر کنید شما رو توی تایم طولانی نگهتون میدارن، یعنی شما استوپ حرکت میشید مثل شخصی که دست و پاش بسته و میبینی که روحا در رفت آمد هستن و این برای روح عذابه، مثل یه جور به زندانی کشیدنه. یعنی بخوام تمثیل زمینیشو به شما بدم چون صحبت در این مورد در درک زمینی شما نمیتونه درست و فقط میتونم به یه مثال های خیلی ساده و کوچیک که باز هم نمیتونه به عمق مطلب به شما برسونه. پس نتیجه میشه که در دنیای روحی بعد از مرگ عذاب و پاداش وجود داره. بله. اما در قالب تعریف هایی که در گذشته از اونها به ما داده شده نیست. نه به اون شکل است. این که آتشی وجود داشته باشه ما در آتش بیفتیم نیست، اما شباهت شاید اون کسی که این مثال رو زده خواسته مثل همون چیزی که شما همون چیزی که شما میفرمایید که الان من نمیتونم تعریف زمینی بدم، حالا اون هم یک تعریفی این شکلی داده که شما در آتش میسوزید و اون آتش شاید هم آتش حسرته. بله. ما در دلمون وقتی گاهی اوقات حسرت میخوریم انگار تو دلمون آتیشه. این فردی که توی یه چارچوب گذاشته میشه، یعنی توی زندان گذاشته میشه و داره حرکت آزادانه افراد رو میبینه، تو چه حسرتی قرار اون دیگه همین که افراد زندانی میکنن و این زندانی ها حالا بر فرض مثال اصلا یه دیوار شیشه‌ای باشه که شما از این ور دیوار اون ور دیوار رو ببینید که آدم ها در گذرن با ماشین رفت آمد، یکی با زنش یکی با بچه‌ش، یکی بستنی لیست میزنه، یکی تو پارک داره میره، ولی شما اجازه هیچ کدوم ولی شما اجازه این کار ندارید. این خودش برای ما عذابه. و اما همونجا هم به شما فرصت هایی داده میشه به همین دلیلی که اجازه دوباره بیرون اومدن و قدم گذاشتن در زمین رو پیدا میکنید. آیا روحایی هم هستن که هی بیان برن و دوباره تجربه کسب نکنن؟ بله روحای بسیاری هستن که با چندین بار اومدن رفتن باز هنوز توی اون بازم به اونا هم اجازه میدن یا اونا دیگه واقعا باید بمونن اون بالا یه جوری پوستشون کنده شه؟ بستگی به اون روح داره با توجه به اون ظرفیت روحیش.
ببینید از روحی که در درجه پایینی قرار داره نسبت به روحی که یه سری آگاهی هایی رو داره، اون یعنی برابری نگاهی نداریم. درست. هر روحی با توجه به مسیری که اومده مورد ارزیابی قرار میگیره. مثالی برای من اومد، مثال میزنم. فرض بگیرید ما در دستور نوشتاری فارسی کلمه‌ای داریم، مثلا میگیم که میگم صورت، نشانه چهره ما. اگر یه بچه کلاس اول ابتدایی صورت رو تازه یاد گرفته بنویسه با سه دندونه بنویسه صورت، یا با سه نقطه بنویسه صورت، اینقدر این مورد توبیخ قرار نمیگیره که یک نفر که مثلا الان چه دکترا داره میگیره صورتی که با سه دندونه باید نوشته بشه رو با سه نقطه بنویسه. بله دقیقا. روح‌ها که رشد میکنن جای اشتباهشون کمتر میشه. بله. شما قوانین براتون سخت‌تر میشه. به همین دلیل مثل گیمه دیگه، هرچی مرحلش بالاتر میره از اون ایزی به هارد تبدیل میشه، از آسان به سخت تبدیل میشه. خب این هم یه مسئله هستش که از شما که روی هستی که یه سری شناخت هایی پیدا کردی، از شما یعنی به شما نگاه بالا رفتن دارن. این کائنات، فرشتگان الهی نه از شما انتظار دارن که در جایگاه بالاتری قرار بگیرید. حالا بر فرض مثال ما در کلاس‌های اول مثلا چه می‌دونم ابتدایی یه درس علومی یه چیزی رو ضعیف عمل کنیم اشکالی نداره، ولی کسی که الان دکتر میخواد بشه، مهندس میخواد بشه، جان مردم در دستشه، خیلی مهمه که درساشو خوب پاس کنه. به همین دلیله که به شما میگیم دقیقاً، به شما میگیم شما در زمین بارها تمرین میکنید، بارها چیزهایی به شما نشون داده میشه در قالب زمین، اما گاهن اصلا شما هیچ نگاه عمیقی بهش ندارید که درک درستی رو پیدا کنید که بتونید برای رشد روحت هم ازش استفاده کنید. و همینه که در قالب تکرار میافتید، در قالب اتفاقهای متمادی، اتفاقهایی که خیلی وقتا میگید خسته شدم از این که تجربه هم هی تکرار میشه. آره، مثل بعضی از افراد که توی روابط، توی ازدواج، توی شراکت، تو کار هی مداماً اشتباه میکنن، مداماً هم غر میزنن و در واقع بر نمیگردن که ببینن درون اونها چه چیزی وجود داره که در یه لوپ تکرار میافتن. در واقع هر بار که ما به زمین میایم باید عمیق بشیم که در لوپ تکرار اشتباهات زمینی گیر نکنیم. بله، این چه در زمین چه در عالم روحیتون و چه حتی به دنیاهای دیگر میخوایم بریم همین وجود داره، فرقی نمیکنه. رشد دیگه، حالا زمین نباشه کاری دیگه ای باشه. دقیقا همینطور. و اینکه شما هستید که تصمیم میگیرید چه کاری انجام بدید. آیا از آموزه هاتون، از چیزهایی که به شما گفته شده، از راهنمایی هایی که به شما داده میشه و حتی ما برای همراه شما نیروهای الهی قرار دادیم که همراهتون باشن، این آیا شما صداشون رو میشنوید؟ آیا استفاده میکنید؟ اینا همه دیگه به شما مربوطه. این نکته‌ای برای افرادی که خیلی به دنبال مردگانشون گریه میکنند و حتی من کسی رو داشتم که به خاطر بیش از اندازه گریه کردن برای فرزند اولشون، فرزند دومشون هم بیمار شده بود و حتی فرزند دومشون هم فوت کرد. برای این افراد یه نکته‌ای خواهشاً بفرمایید که یه کوچولو ببینید، ما هم همه انسان ها عزیز از دست دادن. خود ما هم یک روزی پدر من رفته، فردا نوبت منه، پس فردا نوبت بچه منه. همه میرن، از اون حضرت آدمش تا حضرت خاتمش همه میمیرن. اوکی، اما ما یه درسی برای بعضی از این روحای زمینی بدید که اینقدر گریه نکنن، چون ما خیلی یاره داریم، خیلی زیاد گریه میکنه، خیلی زیاد نمیتونه رها کنه. که البته بعضی از اینا من احساس میکنم خودشونو میذاره، اونا هویتشون رو تو فرد مقابل گم میکنن. آره، وقتی هویتشون رو گم میکنن هی به دنبال اون شخص گریه میکنن. دنبال خودشونن، اون گریه دنبال اون فردی که با اون هویت میگرفتن. چی بهشون بگیم؟ این به شما خیلی چیز بزرگی رو نشون میده، اینکه چقدر از روح خودتون دور هستید، چقدر این روح خودتون به تنهایی برای شما ناشناسه.
به تنهایی برای شما هیچ معنی نداره و اینجاست که شما به صورت کامل فراموش کردید که شما نقطه نوری هستید که در زمین قرار گرفتید. ولی نقطه نور دوباره برگرده به سمت مسیر اصلی خودش. پس ما حق نداریم به دنبال نقطه نوری که از کالبد خداوند جدا شده و دوباره در مسیر تکامل خودش باید قرار بگیره گریه کنیم. فقط ما یک هویتی از دست میدیم و یک وابستگی درون ما ایجاد میشه که ما نسبت به اون وابستگی و اون بی‌هویتی تا به تحمل نداریم و دچار غمزدگی زیاد و افسردگی و بیماری میشه. بله و این همین از دست رفتن داره همین رو به شما نشون میده که تا مادامی که در زمین هستی اون هویت رو برگردونی، یعنی بدونی که شما مستقل از هم به زمین اومدید و مستقل از هم از زمین میرید. شما فقط در کنار هم دیگه قرار میگیرید که به تکامل هم، به ادامه این مسیر به هم کمک کنید در هر قالبی که هستید. حالا وقتی در قالب نزدیک به هم قرار میگیرید این پررنگ‌تر میشه و وقتی که حالا قالب هاتون گذرا و رهگذری هست این درجهش کمتر میشه، اما اون چیزی که به جای میذارید خیلی مهمه. درست. ما راجع به روحایی که اونور خب به شکل‌های عذابگونه فرمودید، حالا یه شکلش همون، چند تا شکل عذاب روحی و چند تا شکل در واقع روحایی که کارهای خوب کردن بهشون پاداش داده میشه رو میشه مثال بزنید؟ عذاب روحی که در دنیای ارواح داده میشه؟ آره. توی دنیای ارواح و پاداشایی که در دنیای ارواح داده میشه و نسبت به چه راهنمایانی اونجا وجود داره؟ آیا راهنمایان روحای اشتباه کننده با روحای در واقع راهنمایان روحایی که انسانهای بهتری بودن همه فرق میکنن دیگه؟ بله. به میزان رشد روحی که روح در زمین میکنه و با عالم ارواح برمیگرده راهنمایان روحی و همنشینان روحیش در درجه بالاتری قرار دارن. خب عذاب‌ها و پاداش‌ها رو بگید و بعد یک کوچولو راجع به اون روح‌ها صحبت کنید. چه محاسنی دارن، چه چیزی هست، چه جوری هست؟ ببینید عذاب‌ها و پاداش‌هاشو به صورت زمینی نمیتونید شما درکی نمیتونید. اما همون که گفتم به شما، یعنی ساده ترین نشو که خواستم به شما بگم، اما که یکی رو به یکی رو زندانی میکنه، یکی رو یه چیز سنگینی بهش وصل میکنه که اجازه حرکت پیدا نمیکنه، این خودش سنگین ترین عذابه. و پاداش چی؟ این مثال پاداش هم بزنید. پاداش اینه که دیدید در زمین گاهی افراد، یعنی گاهی از جهشی درس میخونن. یعنی روحایی که در زمین اعمال خوبی انجام دادن اونور رشد روحیشون با سرعت بیشتری اتفاق میفته. رشد روحی با سرعت بیشتری و در جایگاه درستری. بله. و اون باعث میشه که ما زودتر از چرخه زمین خارج بشیم. بله. و خیلی وقتا شما روحایی رو در زمین میبینید که حسرت میخورید که گاهن میگید کاش جای این روح بودم، یعنی روحی چجوری اینقدر رشد داره. اصلا یه شکل دیگه هست به زبان زمینی خودتون. 2-3 تا نکته راجع به رشد روحی در زمین البته خیلی صحبت کردیم، اما شاخص‌ترین هاش رو بگید ما جمع‌بندی کنیم و این مبحثی که قطعاً این سخن پایان ندارد جمع کنیم این مبحث رو، چون مدت زمان طولانی شد. من بسیار سپاسگزارم از شما. نکته اصلی که بخوایم به شما بگیم، به جز دقت کنید. مثلا چی به جز دقت کنیم؟ جز خودتونید. به خودمون دقت کنیم. چه کارهایی رو ما در خودمون تقویت کنیم و انجام بدیم که رشد روحی داشته باشیم؟ خب چند تا مثالش رو زدیم، گفتیم صادق بودن، انسان بودن، شرافت داشتن. ببینید خیلی از اینها رو تکرار میکنن، به شما گفتیم، یعنی گفته شده حتی در زمین. اینکه شما چقدر رو دارید به مرحله عمل در میارید مهمه. شما مثل عالم بی‌عملید،
فقط میشنوید، فقط میدونید که خوبه. آره. اما وقتی که پای به عمل در آوردنش میشه، تفاوت‌های شما تازه مشخص میشه، جایگاهاتون جدا میشه. این ما حتی در زمین هم داریم. خیلی از مراجعان میان پیش من یا شاگردان میان پیش من دارم درس میدم یا دارم بهشون مشاوره میدم، سریع به من میگن دکتر خودم اینو میدونم. بعد بهش میگم خب عزیز من اگر میدونی چرا اجراش نمی‌کنی؟ میدونه اما فقط میدونه. همون جمله که شما عالم بی عملیم، مثل زنبور بی عسلیم، فقط لب و دهنه. فقط یه چیزیه که چون تکرار شده میدونه، چون عصر الان یه سری آگاهی ها رو ورود داده میدونید. اما تا چقدر این به مرحله عمل در بیاد، گفتم تفاوت های شما تازه از اونجا شروع میشه، جایگاهاتون رو اونجوری مشخص میکنید. درست. صداهای، ببینید، به خودتون نزدیک بشید، صداهای ذهن رو خاموش کنید. امکانش هست مراقبه‌ای یا جمله تأکیدی یا چیزی به ما آموزش بدید که عزیزان هم در انتها هدیه‌ای از شما دریافت کنن تا بتونن این سکوت رو درونشون ایجاد کنن و صداهای ذهن رو خاموش کنن تا توی هیپنوز قبلی صداهای قلب رو که ارتباط مستقیم با کائنات داره رو بیشتر بشنون. مراقبه که بخوایم به شما یاد بدیم، در یه اتاقه تاریک بشینید و اون اتاق رو خودتون، این چشمانتون رو میبندید، مینشینید و اون اتاق رو خودتون با نور طلایی براق پرش میکنید. تو ذهنمون اتاق که توی همچین جایی نشستم، اتاق تاریک باشه اما ما در ذهنمون تصور کنیم در یک اتاق طلایی با نور براق نشستیم. بله. ذرات نور رو میخوام ببینید توی اتاق. کم کم وقتی شروع میکنید به ذرات نور نگاه کردن، خودتون رو میبینید درمش. یعنی اون براقای نور خود شما هستید. و کم کم دیگه خودتون رو هم حس نمی کنید. انگار مثل یکی از این ذرات نور معلق هستید. کاری که میکنید، یه نور سبز رنگ رو میبینید که دستتون رو برمیگردونید و این نور سبز رنگ به دستای شما وارد میشه. یکم نگه میدارید و بعد دستانتون رو روی چاکرای قلبتون میذارید. اینام به این صورت میذارید. و این جمله رو تکرار میکنید: تمام وجود من، بند وجود من، موجودیت من آغشتر نور الهی است که در درون من به ودیعه گذاشته شده. از آن محافظت میکنم، با اعمال و رفتارم نورش رو گسترش میدهم تا در جایگاه اصلی روحی خودم
در عالم هستی قرار بگیرم. چند بار این جمله رو بگیم؟ این جمله رو باید با بند وجودتون بگید، یعنی احساسش کنید. یعنی وقتی که شما توی اون نور قرار میگیرید و اون پرتوهای نور خودتون رو دارید میبینید، این گستردگی شماست، در عالم جهان هستید، داره اونو به شما نشون میده. بسیار همالی. این جمله رو به تعدادش نیست، به اون قدر کشه. من همیشه میگم درکش کنیم، باورش کنیم، احساسش کنیم و با درک خوب این رو تکرار با کنیم. تمام وجودتون آغشته بشه، اون موقع نتایج جملات رو متوجه میشید. بسیار این سپاسگزارم. که شما جملات رو به دفعات بگیم فایده نداره. نه، ببینید تعداد گاهن گفته میشه، اما اینکه اون تعداد رو شما دارید فقط میگید که ازش گذر کنید، من حتی وظیفه انگار. بله، که یه کاری کرده باشید، یا اینکه اونو دارید با تمام موجودیتتون به زبان میارید و احساسش میکنید و باهاش روشن میشید. این خیلی تفاوت داره. بله. درود خداوند بر شما و بسیار سپاسگزارم که اجازه دادید خدمت شما شرفیاب بشیم و امیدوارم که این آگاهی و اطلاعات باعث رشد و تکامل ما بشه. درود بر شما. با شما خداحافظی میکنم. خدا نگهدار. با شما عزیزان هم خداحافظی میکنم.